نزول شدید و فرصت برای فروش یا بهترین زمان برای شکار قیمت‌های مناسب. سلام، روزتون بخیر باشه. امروز 25 خرداد 1405 هست، ساعت 7:48. بریم سراغ تحلیل بازار داخلی و با هم دیگه وضعیت طلای 18 ایار، سهام صندوق ایار، فزر، نقره، سکه، دلار و شاخص کل بورس رو بررسی بکنیم. خب با توجه به اینکه زمانی که ما خواب بودیم یه سری اتفاقاتی افتاده و توافقاتی شکل گرفته و تفاهم نامه های امضا شده و اینها، یه سری چیزایی رو امروز احتمالاً تجربه خواهیم کرد. تو چند روز گذشته راجبش صحبت کردم که بازار داره میاد و نزدیک میشه به جاهایی که جذابیت خرید داره افزایش پیدا میکنه. دوستان عزیز، چند تا نکته رو باید خاطر نشان کنم، به قول این مجریای تلویزیونی چند تا نکته رو باید بگم که این یک تفاهم نامه 60 روزه است که به موجب این قرار هست تنگه هرمز باز بشه، محاصره دریایی لغو بشه. ما که خبر نداریم که اونجا چه خبره، ولی قراره که این اتفاقا بیفته و همین، نه این بزنه نه اون بزنه و تصمیم گیری کنن دیگه. 60 روز وقت دارن بشینن با هم دیگه حرف بزنن، به یه نتیجه‌ای برسن. نتیجه صحبت هاشون رو هم دیدیم، چون هیچ کدوم از طرفین حاضر نیستن از چیزایی که میخوان کوتاه بیان. نه جمهوری اسلامی حاضره موشکی و نیابتی و نمیدونم اورانیوم و اینا رو بده بره، نه آمریکا حاضره که بپذیره که یه همچین اسلحه‌ای دست یه همچین دیوانه‌ای قرار بگیره. بنابراین چه اتفاقی میتونه بیفته؟ الان از نظر من بهترین فرصت ها برای خریدها داره ایجاد میشه. طلا تقریبا 17 میلیون رو دیده. قبلا هم گفتم 16 میلیون، نه دیگه خیلی، یعنی اگر خیلی دیگه اوضاع اساسی بشه، خیلی دیگه همه چی خیلی گل و بلبل باشه و خیلی خوشحال باشن تو بازار راجع به این قضیه، تا نهایتاً 15 میلیون تومان که مثلا نمیبینم اینو. به نظرم 15 و 400، 15 و 500 نهایت پایین اومدنش هست. و هر پایینی که داره میاد، اصلا فرض رو بر این بگیرید که اومد روی 13 میلیون تومان، 14 میلیون تومان، 13 و 700، هر پایین که نمیاد چون از اون طرف اونس جهانی هم داره میره بالا، احتمال اینکه اصلا بخواد انقدر پایین بیاد خیلی کمه. حتی اگر اومد هم نترسید لطفاً، اینا فرصت های خریده. اگر یادتون بیاد پارسال خیلی هامون میگفتیم که ای کاش مثلا طلا سال قبلش خریده بودم، ای کاش وقت 4 تومن بود خریده بودم، 5 تومن بود خریده بودم، 2 تومن بود خریده بودم. این الان همون ای کاشیه که اون روز داشتی میگفتی. داره فرصت خرید رو برات ایجاد میکنه تو قیمت‌های مناسب، چون تورم و اصلا من میگم همه چی هم اوکی میشه. بعد از اون داستان 60 روزه هم دوباره جنگ نمیشه، دوباره توافق میکنن، همه چی عالی میشه اصلا اوکی. تورم ما که از بین نرفته که، اون پای پولی بالا، اون چاپ نقدینگی بی‌محابا، اینا که از بین نرفته که، و این زمان میبره تا بخواد اصلاح بشه. یه شبه اتفاق نمیفته. قیمتی که بالا رفت به این راحتی پایین نمیاد تو این بازار. شما خودت دیگه هممون میدونیم، بهتر از من میدونید که وقتی قیمت یه چیزی رفت بالا به این راحتی دیگه ارزون نمیشه. گوشت کیلویی 2 خورده‌ای، مرغ کیلویی 1 خورده‌ای دیگه به این راحتی ها پایین نمیاد که. بگذاریم، اینجا نمیخوایم که از اینا قور بزنیم. بنابراین فرصت خرید از نظر من، اگر نخریدی تو روزهای گذشته که قیمت حوالی 17 و 500 600 بوده، یه پله اینجاها بخر، پله بعدی رو بذار حوالی 15 و 700 تا 15 و 400. RSI وارد منطقه اشباع فروش شده. همین به من میگه که آقا بازار کم کم برمیگرده. امروز حالا ممکنه که میگم ما یه پایین دیگه ای رو تجربه بکنیم، بالاخره هیجان توافق دیگه ممکنه یه پایین دیگه داشته باشه. و اما صندوق عیار رو ببینیم.
صندوق عیار از ناحیه حمایتی خیلی به خوبی داره یه برگشت رو به ما نشون میده. ممکنه حتی تا 490 تومن بره ولی بعد باز دوباره برگرده پایین. برای صندوق عیار با توجه به شرایطی که الان داریم میبینیم احتمالش هستا، هنوز جا داره پایین تر هم بخواید خرید بکنید تا حوالی مثلا 438 تومن یا حتی 401,000 تومن هم ممکنه که بیاد. پس خیلی نگران نباشید، فرصت خرید بهتون میده. اما بریم سراغ فزر. خب فزر خیلی شیک رو ناحیه مقاومتی، همچنان هم داره به سمت بالا حرکت میکنه. ممکن است که امروز یه پولبکی بزنه، حالا فرصت خریدی ایجاد بکنه و شرایط مناسبی باشه. یه چیزی هم بگم بهتون، سهام شرکت های یا معادن طلا جلوتر از بازار حرکت میکنه. یعنی اگر که این داره سقف جدید ایجاد میکنه، فکر نکن که طلا میمونه همینطوری پایین. این سهام زودتر از اون حرکت میکنه و طلا هم طبیعتا میاد سقف جدیدی ایجاد میکنه، فقط زمان بره، کمی احتمالاً زمان بخوره بهش. بنابراین اگه پول بک زد فزر رو هم میتونید که خریداری بکنید. پله کجاها خرید بکنید؟ از نظر من یک پله میشود روی 12,800 و پله بعدی 11,700 میشه خریدش رو انجام داد اگه پایین تر خرید نکرده بودید. اما نقره رو ببینیم. تو بازار جهانی نقره بهتر از طلا عمل کرده بود امروز که بازار باز شده. اما در بازار داخلی ما چه اتفاقی میفته؟ به هر حال هنوز اینجا داره توی یک ناحیه کوچیکی رنج میزنه و با توجه به شرایطی که ما داریم، بحث توافق و این حرفا، ممکنه که نقره یک دور دیگه برگرده پایین و فرصت خرید رو برای ما ایجاد کنه. فرصت های خرید رو هم که گفتیم 348 تومن، 312 تومن و در بیشترین حالت 287 تومن به نظر من میتونه نواحی باشه که میتونید اگر میخواید سرمایه گذاری کنید روی نقره خریداریتون رو انجام بدید. اما بریم سراغ دلار. خب آره، دلار دیروز رو از پایینتر شروع کرد، کمی به سمت بالا رفته و حقیقتا فکر میکنم که با خبر توافق نهایتا ممکنه که تا حوالی 165 تومن هم پایین بیاد. اگر این اتفاق افتاد خرید داره، این طبیعی خرید داره. 158 تومن دیگه ته تهشه، بعید میدونم پایین تر از این بیاد، حتی فکر نمی کنم مثلا به 158 تومن هم برسه. ولی اگر اومد، میگم با توجه به اینکه خبرها ممکنه تاثیرگذار باشه، خرید داره. اینجایی که هست هم حتی یک پله خرید داره، اگر کسی قصدش خریدن بوده. یه پله اینجا، یه پله 165 تومن و یه پله 158 تومن، 159 تومن میتونید که خرید رو انجام بدید برای دلار، چون به نظرم برگشت رو خواهد داشت. تتر رو بررسی بکنیم، به هر حال تتر بازارش باز بوده. خب ببینید تتر 165 تومن رو داره میبینه، 165 تومن رو داره میبینه و همین یعنی این که دلار هم احتمالاً پایین میاد. واقعا فرصت خرید هست. 158 تومن من دیگه پایین تر از 158 تومن واقعا خیلی نمیبینم براش. فرصت خرید خیلی خوبی میتونه باشه. و شاخص، خب شاخص کل بورس دیروز هم به سمت بالا حرکت کرده، طبیعی هم هست. احتمالاً این مسیر رو ادامه بده، چون بالای اجازه بدید اوکی. طبیعی هم هست. الان رو ناحیه مقاومتیه. اگر که اینجا رو رد کنه، اصلا هم بعید نیست که بخواد رد بکنه، میتواند تا 5,235,931 بالا بره. عزیزان بورسی، شما به من بگید آیا همه سهمایی که داشتید همینقدر خوب رشد کردن، بهتون سود دادن، یا هنوز بعضیاشون دارن تو قیمت‌های قدیمی دست و پا میزنن؟ حتما تو کامنت ها اینو برام بنویسید، چون اگر دارن تو قیمت‌های قدیمی دست و پا میزنن، این یعنی این که نقدینگی اونطوری وارد بازار نشده. اما به صورت کلی آیا سهام الان ارزنده است برای خریداری کردن؟ من بعید میدونم. بستگی داره به سهمی که انتخاب میکنید. هم باید گزارش‌های مالیش رو بررسی بکنید که آیا سهام ارزنده بوده یا خیر، هم این که باید وایسید که رو نواحی معتبر قیمتی قرار بگیره.
الان ممکنه یه سریا رو مقاومت باشن، بنابراین باید یه مقدار صبوری بکنید اگر میخواید روی بورس سرمایه گذاری بکنیم. اصلا روی بورس سرمایه گذاری بکنم یا نه، من هنوز هم ریسک میدونم. یعنی تا زمانی که کامل مطمئن نشم، یا کامل توافق شده یا کامل تغییرات اتفاق افتاده، خودم سمت بورس نمیرم. پیشنهاد هم فعلا نمیکنم به کسی. این دیگه بسته به ریسک پذیری شما داره. به هر حال اینا تحلیل و دیدگاه من از بازار امروز داخلی هست. ممکنه که خطا داشته باشه، سیگنال خرید و فروش هم نیست. حتما خودتون بررسی بکنید، بر اساس ریسک پذیری خودتون، بر اساس سرمایه خودتون باید بتونید این کار رو انجام بدید. فقط خواهشم ازتون اینه که احساسی تصمیم نگیرید. چون پایین اومده طلایی که گرونتر خریدی رو پایینتر نفروش، دلاری که بالاتر خریدی رو ارزون نفروش. لطفاً و خواهشاً از حرکات هیجانی دست بردارید. الان وقت فروش نیست، الان وقت خریده. به هر حال خوشحال میشم تو هم نظرت رو برام کامنت کنی. به نظرت چقدر این توافق پایداره و چقدر قیمت ها ممکنه که پایین بیاد؟ و اگر ویدیو برات مفید بوده لایک یادت نره. لایک و کامنت شما بسیار به من هم انرژی میده، هم بسیار کمک کننده است که این ویدیو به افراد بیشتری نشون داده بشه. امیدوارم که روز پرسودی داشته باشید.